مکتب در حیات جمعیت رول حل کننده می‌باشد. کسی که سواد ندارد یا که مکتب نخوانده باشد از وی وطن دوست، ملت پرست، دانشمند، یگان هنرمند نمی‌براید. این مسئله در جمهوری ما از چی باشد که از نظر رهبران دور مانده است. بسیار رهبران ما اون چی نمی‌کنن که این مسئله برای حل این مسئله عموما اعتبار نمی‌کنن. خصوصا در ازبکستان 130 میلیون خلق و ملت ها زندگی میکنند، لیکن بعد از ازبک ها تاجیک ها در اینجا در جای دوم میستند. گرچه از روی معلومات های رسمی 1,600,000 اعلام کرده ایستند، گفته ایستادند، در اصل 12 میلیون تاجیک در تریتوری ازبکستان زندگی میکنند. در ولایت بخارا 1 میلیون تاجیک. ما تحقیقات گذاندگی من عمیق میدانم این چیزا. افسوس که در ولایت بخارا یگان تا مکتبی تاجیکی نیست، یگان تا باغچی تاجیکی نیست، یک صنفی تاجیکی نیست یا گروهی باغچگی نیست. همه‌اش را با قانون‌های نانوشته اعلام نکرده، همه‌اش خفایان آیسته آیسته برهم زدن. چون که سالهایی که ما مکتب میخوندیم، سالهای مثلا سالهای 54 58 همون سالها در ولایت تخمینا 70% مکتب تاجیکی بود. مکتبای ما تاجیکی، ما مکتبای ازبکی بودن تصور نمی کردیم که در ولایت مکتبای ازبکی بودنش تصور نمی کردیم. این چخیل، این بلا از کجا پیدا شد؟ این عیبی که شد آیسته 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 مکتبای تاجیکی یک به یک نیست کردن گرفتن. آخر اومده سالهای 70-80 در ولایت بخارا یگان تا مکتب تاجیکی نمود. زبان تاجیکی بوتون کساس شده بود. نه یک اداره های دولتی و نه یک مطبوعات درست است در ریسپوبلیکا، نه یک واسطه های اخباری آمدی به زبان تاجیکی وقتی زیاد دارد. همش چی بگم شما محدود کرده شده بود. این یک دانشمند نیمیس، دانشمندم نه، هیتلر گفته بود وقتش بکی اگر یگان ملت نیست کردن شیطان مکتبش بندیتون و کشتن در کردی، پراندن در کردی مکتبش بندیتون و ملت خود به خود از بین میرود. خودی همین احوال به ما افتاده نداریم. ما همین احوال به ماندیم. فرزندان ما کتاب تاجیکی خوانده نمیتوند، خواند نمیفهمد، بوتون زبان کاسته گردید. مثلا در معرکه ها، در جاهای جمعیتی، در اداره های دولتی همه به زبان ازبکی گپ میزنن یا همه مجبور میکنن که ازبکی گپ زنن. یگان کس مثلا زبان تاجیکی به اعتبار نمیکرد. این زبان، این یک زبانی که بسیار قدیمی، بسیار چی بگم زبان شیرین، بسیار یک زبانی که از یک زبان‌های قدیم‌ترین جهان به شمار می‌رود. بعد بسیار بای، بسیار شیرین، بسیار زیبا، مدنی این زبان تاجیکی. لیکن به این دوستای ما اعتبار نداده ایستادند. ایشان رهبرای کلان اگر ابالا یگان تا رهبر ریسپوبلیکوی اگر گوید که فلان جای به مکتبی تاجیکی شایدان گرد، همین روز هم مکتب در خود را برای فرزندان ما میکشوند. لیکن بی بالا فرمانش یگان کار کردن نمیشه در ازبکستان. ما سال گذشته
پدر مادر در مکتب رقمی نوی ولایت پیشکو پدر مادران یک 15 نفر عرضه نوشته دادن که بچه های ما در سینف تاجیکی خونه. این ما تا آبلونای مدرش برآمدیم. آبلونای مدرش رخصت داد. ما رفتیم و رایانش دیدیم. بعدی سپتامبر این مکتب یکم سپتامبر یک سینف تاجیکی یله شد در این مکتب. 15 روز بعد این سینف وابسته. اینه همون رایان مدیری پیشکو. یک چی گویم یک خدمتگارش همون خدمتگارش اون چی زبخوش همون مکتب بود. همونه گرفته دیرکتری مکتب کرده است. و یک مبلغ کتی این پولناک این اون چی همون زبخوش پولناک یک تا مگزین بچه‌هاش باشه مگزین کلان درآمدش کلان از جهت مادی زاچ همون رایاماره و مهماناش خودش تامین میکرده پس با میگه انا من اول بافتیدی مثلا یک بچه ازبک اگر یک شیره یک شب یا یک چوت که بعد اصل کند بچه‌های ما که در زبان مادری بینیم زبان غیر بندی خوانند اینا 15 شب زور میزنن برای یک شیر از خود کردن. پدر مادرش دلش خون میشه. یک خود اونو نمیشه پدر مادرش هم برابر اونو دلش خون میشه. بعد وای شیر یاد میگیرد وقتی که این شیر وای در پیش معلمش میخواند اکسین کتی میخواند به جای دهیم بهای 5 ماند بهای 3 یا 4 میماند. انا احوال بافتیدگی ما نمیدونم این مسئله کجا باید مراجعت کنیم کی این مسئله حل میکند. ما حیرانیم. ما این مسئله دویم درجه سوم درجه که نیست. این مسئله اساسی این باید این مسئله به رهبران ریسپوبلیکا رهبران ولایت‌ها اعتبار کرد که یگان ملت زبانش محدود نکنند. مکتب تاجیکی میخونند رواد مکتب تاجیکیش ترکمنی میخونند مکتب ترکمنی یله کنند دیگه زبان البته همه برای یک شرایط بودنش کن چون که ما همه برابر خوب گرچه ما در حدود ازبکستان زندگی میکنیم ما همه یک در کنیستی هم نشان داده شده. انا همین مادی کنیستی حساب نمیگیرن همین به عمل نمیکنن انا همین روزی بعد به افتاده من بین